سلام به دوستان گل، چه خبر بچه؟ من برام هستم از کانال خودم آره دیگه برام بود. بچه اومدیم امروز که چند تا اتسمنت اسنایپ برایتون بدیم، دوئلو رنگ و اینا رنده کنین یعنی اینه یه پیاز که چی میخواین رنده کنین، یه پیاز که مثلا میخوای بذاری مثلا دستگاه رنده کن رنده شد. بچه این اتچمنت اسنایپ دیله خیلی خوب، مازل دارم هستش، خیلی گاد میزنه. من خودم تو رنگ و تو روم و اینا برمیدارم، واقعا خیلی خوبه. هی فایرش هم اوکی میخوره، تو دوئل و اینا خیلی خوبه. بچه این فقط مخصوص دوئل، بچه اینو تو رنگ و اینا نکشین، اینو فقط دوئل. بچه خیلی واقعا این اتچمنت دیل 4 تایی خوبه. بچه اینو بذارین واقعا رنده میکنین و همه رو. بچه LW تونروی من یه ذره باش خوبتر پیدا میدم، یه ذره که خودم خسته میشم با اسنایپر میرم سراغ LW تونرو. واقعا LW تونرو خیلی اسنایپر خوبیه، خیلی گرگیشم برداشته بود سیزن پیش، من نتونستم فول کنم چون یه ذره وضعیت مالی و اینا نشد، ولی بعدم برگرده فول میزنم. بچه لوکاس بعضی از پلیر ها هستن یه زور پلی میدم باش، یعنی پشما میمادم میریزه. من این لوکاس اتچمنت 4 تایی گذاشتم، واقعا من این لوکاس اتچمنت 4 تایی رو خیلی دوست دارم. ببین خیلی خوب پلی میده. آدم من یه اسنایپی میچینم که برای خودم مثلا از کسی بر نمیدارم، خودم میچینم که یه وقت مشکل پیش نیاد. بچه یه گانی میخوام بهتون بدم، US اسنای عجیب گمش کردم بیا US اسنای. بچه خیلی گانه خوبیه. این اتچمنتشو بردارین، یه اتچمنتشه، این یکی اتچمنتش هم اینا رو برداریم. نه این آرام. خب این اتچمنتش هم برداریم، تیرش 32 تایی بذاریم. این اتچمنتش 32 تایی خوب میزنه، من 50 تایی گذاشته بودم یه بار اصلا نتونستم خوب بزنم. 32 تایش خوب میزنه، اینو بزنیم. این اتچمنتش اگه بهمونه 32 تایش بزنه، ولی این اتچمنتشو میخوای برداریم یا 32 تایی میخوام میزنه. بعد این پلکه رو بچه، این پلکه نه بابا، این پلکه رو برداریم. خب این هم 50 تایی کنیم، 32 تایی هم میتونه بکنه، ولی 50 تایی اینجا خوبتر. این پلکه میدونید چیکار میکنه بچه؟ وقتی میخوایم به یارو تیر بزنین، من تو رنگ و اینا هستین، تیر بزنین یارو بره کاور بگیره، این پلکه قشنگ 15 ثانیه 30 ثانیه قشنگ نگهت میداره که قشنگ میری جلو روش میدی یارو رو شتلق میکنی. خب بچه کوشکا میخوام، یه اتچمنت کوشکا میخوام بهتون بگم، واقعا اسنایپ خوبیه کوشکا واقعا خیلی اسنایپ خوبیه. این اتچمنت کوشکا یه دونه اینو برداریم، کپی کنیم، عکس بگیریم داشته باشین. بچه این یه اتچمنتش، بعد این هم برداریم. این فسویت رو بذاریم قشنگ با نایف تو ست باشن، یعنی سری چی کنین دیگه، سری بزنین قشنگ عوض کنین، عشق کنین. اینا رو که گذاشتین. خب بچه واقعا دمتون گرم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین. بچه ویدیو ها رو قرار کلا شروع کنیم تا آخر کلا یه مشکلاتی پیش اومد، نتونستم ویدیو دیگه بذارم. عد ندین دیگه از اول ویدیو. بچه شما به شما رو میبینید خلط داده، کامل کنین ناموسا، دمتون گرم. بچه من رو حمایت کنین. اگه دوئل مهم چیز خاصی بهتون بگیم بذاریم، گیم پلی چیزی خاصی بهتون بگیم بذاریم. بچه فقط گیم کلاف نمیذارم، بچه میخوام کلا گیم های مختلف بذارم. بچه آیدی مایی اینا رو میخوام عوض کنم، میخوام کلا گیم ها رو مختلف بذارم. کنم هر گیم که گفتین زیپ بنویسیم بهتون برم تست کنم. بچه چنل تلگرام مستشین، اونجا میخوام کلی کارا رو انجام بدم.
برنامه‌های ویدیو، برنامه‌های گیم که میخوایم بذارم، مثلا گیمایی که پلی میدم مثلا ماینکرافت رو میذارم. بچه واقعا دمتون گرم، چنل اینا رو مچین. فعلا خداحافظ. منه اگه خوب نیالت یه زمان این آدم برات جون میدادش، نیستم ولی یکی از دور میپادت.